به پارت دوم مدرسه قلاب بافی خوش اومدین. قراره توی این قسمت با علامت‌های بیشتر، نحوه کم کردن و چند مدل پایه دیگه که از ترکیب پایه‌های قبلیه با هم دیگه ببافیم و یاد بگیریم. خب برای شروع من میخوام با این علامت شروع کنم. بک لوپ. نگاه کنین پایه‌ای که روی لوپ عقبی هستش، لوپ پشتی هستش، با این علامت نشون داده میشه. پایه مد نظر میتونه پایه متوسط باشه، پایه بلند باشه یا پایه دوبل یا هر پایه دیگه‌ای باشه. وقتی زیرش یک خط تیره میاد یعنی از لوپ پشتی باید برداریم. به چه شکل میبافیم؟ همونجور که تو آموزش‌های قبلی گفته بودیم، معادل پایه قد پایمون رو زنجیره میبافیم. 1 2 3 و به این شکل ما قرار این علامت رو اجرا کنیم. مثل پایه دابل کروشه یا پایه بلند یک پشت قلاب میزنیم و این بار ببینین این نواریه که قرار روش بافت انجام بشه. به جای این که کامل از هر دوتا لوپ، ببینین لوپ پشت، لوپ جلو، به جایی که از هر دوتا لوپ من قلاب رو رد کنم، میام فقط از لوپ پشتی نخ میگیرم و به این شکل پایم رو میبافم، پایه بلند رو میبافم. یک پشت قلاب از لوپ پشتی به این شکل. دقیقاً مثل علامتش میشه. یک پایه بلند و این خط تیره‌ای که این قسمت داره، نگاه کنید دقیقاً مثل علامتش میشه. پایینش یک خط تیره میافته، این قسمت یک خط ظاهر میشه. به این شکل. علامت بعدی که قرار با هم دیگه یاد بگیریم فرانت پست یا پایه از رو. به این شکله. ببینید سر قلاب جهتش به سمت چپه. این رو میبافیم. پایه از رو، پشت قلاب و من پایه رو یعنی قلاب رو از زیر پایه رج قبلم رد میکنم و از رو میبافم به این شکل. نخ از چپ گرفته میشه به این شکل. و به صورت معمولی پایه بافته میشه. نگاه کنین یک پشت قلاب توی رج قبل از زیر پایه رد میشه و دوتا عبور پیدا میکنه. یکی دیگه میبافم، از زیر یه نخ میگیرم، دوتا رد میکنم، چون علامتی که بالاش هست علامت پایه بلنده. حالا علامت بعدی پایه بلند
جهت سمت راسته، از زیر بک پسته. ببینید به این شکل. از پشت نگاه کنید، کار رو برمیگردونیم. این با این پایه قراره بافت بشه. خب به این شکل و از اینجا من نخ میگیرم و میبافم به این شکل. از زیر میشه. دوباره به این شکل، یعنی قلاب من میاد روی کار. این جهت قلاب با جهت علامت برعکسه، بک، یعنی از پشت. بافتتون در نهایت از پشته. یه همچین بافتی میده، بافت رو، بافت زیر. به این شکل از نخ از روی پایه رد میشه، از داخل پایه توی این دوتا پایه نخ از داخل پایه ها رد نمیشه. ببینید به این شکل پایه رو میبافم. این 3 تا علامتی که دیدین. پایه های بعدی که قرار با هم دیگه تمرین کنیم، پایه پاپکورن. دقت کنین علامت به این شکل، بالا علامت زنجیره داره انگار. 5 تا پایه است که از یک جا نخ گرفته شدن. حالا قرار با هم دیگه این پایه رو اجرا کنیم. این پایه برجسته‌ای به حساب میاد. بافت به این شکله. فرض کنین این قسمت از باف یک همچین علامتی داره و شما قراره توی این پایه پاپکورن یا پایه ذرتی ببافین. یک پشت قلاب. اگر میتونین تو ذهنتون نگه داشته باشین که از کجا پایه رو گرفتین که چه بهتر. اگر نه یک مارکر بذارین و علامت داشته باشه کارتون که پایه شروعش از کجا. 1 همون نقطه، 2 دوباره از همون نقطه، پایه 3 پایه 4 و پایه 5 بافته میشه. خب به این شکل 5 تا پایه است. قلاب رو از توی حلقه در میارم و از جایی که مارکر هست قلاب سرش میره توی بافت. به این شکل توی این حلقه میذارم. حلقه رو ببینیم با این دستم حلقه رو کشیدم، میزان کردم و حالا این نخ رو از این قسمت و این قسمت عبور میدم و حالا یک زنجیره میبافم به این شکل. این شد پایه پاپکورن یا ذرتی که به این شکل. خب
چند تا پایه معمولی میبافم که یک فاصله بیفته بین پایه ها و بریم برای پایه حبابی. پایه پاپکورن از پایه حبابی برجسته تره. این پایه ذرتیه، پاپکورنه. پایه حبابی ببینین سر صافی داره، سرش خطیه و 5 تا پایه از یک نقطه گرفته شده به این شکله. یک پشت قلاب محلی که قراره بافته بشه تا نیمه میبافم، نگه میدارم. دوباره یک پشت قلاب، هر یک دونه یک پایه به حساب میاد. دوباره پشت قلاب، همون نقطه یک پایه نیمه میبافم. دوباره یک پشت قلاب شد 2 تا نیمه شد 3 تا. یک پشت قلاب 4 تا 5 تا. 1 2 3 4 5 با اینی که هست 6 تا. این نه از همشون با هم در میارم و حالا زنجیر به این شکل. این پایه برجسته تر از این پایه است. پس این شد تفاوت این 2 تا پایه. حالا میخوام پایه کلاسر ببافیم یا همون پایه‌ای که توی موتیف ها معمولاً برای بخش برگ از این پایه استفاده میکنن. با همدیگه قرار پایه کلاسر ببافیم. میریم جلوتر. فقط اسمش تفاوت داره و تعداد پایه ها. پشت قلاب 1 دوباره 2 دوباره 3. حالا همه با هم یکی و تمام. ببینید این شد این پایه به این شکل. دوباره یکی دیگه میبافم، ذره فاصله میندازم بین بافت. خب یک پشت قلاب نیمه، یکی، دوباره پشت قلاب نیمه، 2 تا پشت قلاب نیمه، 3 تا با هم دیگه یکی میشن به این شکل. این شد پایه کلاسر. حالا نوبت زمانیه که علامت کم کردن و اضافه کردن رو با هم دیگه یاد بگیریم. ببینید علامت کم کردن، کاهش. ببینید 2 تا پایه بلنده یا همون دابل کروشه
اما سری یکی داره. 2 تا پایه، سری یه دونه. علامتش هم به این شکله. اینو با هم ببافیم. زمانیه که میخوایم تعداد پایه هامون رو کم کنیم. به جای 2 تا پایه 1 دونه پایه داشته باشیم. من شروع میکنم رج رو. خب الان میخوام اینجا این 2 تا دونه تبدیل به 1 دونه بشن. به این شکل میبافم. چون رج قبل پای کلاستر بافته بودم اینجا. خب نگاه کنید. خب اینو کامل میبافم. قرار این 2 تا پایه رو کم کنیم. تا نیمه میبافم، قفلش نمی کنم. یه پشت قلاب دیگه این کارا هم تا نیمه انجام میدم و بعد با هم یکی میکنم. الان به جایی که 2 تا گندمی بالا داشته باشم، 2 تا زنجیره بالا داشته باشم، 1 زنجیره دارم. ببینین 2 تا پایه هر کدوم 1 زنجیره داشتن. 1 زنجیره برای اینه، 1 زنجیره هم برای این پایه. اما وقتی 2 تا کاهشی میخواستیم داشته باشیم، تبدیل شد به 1 زنجیره. این 1 زنجیره برای این 2 تا شد. دوباره کمی جلوتر میبرم باف رو. خب برای اینکه تا نیمه ببافیم، 1 پشت قلاب. هر پایه‌ای رو باید تا نیمه به مرحله آخرش که پایه تموم میشه نباید بافته بشه. خب هر پایه‌ای هست، پایه دوبل هست، مراحلش رو انجام میدیم. فقط این قسمتی که آخر 1 دونه حلقه میمونه روی قلاب، اون 1 دونه رو انجام نمیدیم. دوباره پشت قلاب. پس مرحله آخر پایه ها رو نمی بافیم و مرحله آخر رو همه رو با هم دیگه می بندیم به این شکل. این میشه کم کردن. خب حالا بافت کمی جلو بیاد و بریم برای افزایش. میخوام پایه رو زیاد کنیم. توی 1 خونه 2 تا پایه. علامتش به این شکله. خیلی آسونه. فقط کافیه من توی خونه ای که میخوام پایه افزایش ببافم، درجه قبل چون پاپکورن و ذرتی و اینا رو بافته بودیم رج سختی گرفتمش. خب ببینین، به فرض مثلا من میخوام این مرحله افزایش داشته باشم. ببینین این پایه کامل میبافم، همون نقطه دوباره میبافم. الان توی 1 خونه 2 تا پایه دارم. 1 2 توی 1 دونه. ببینیم به این شکله. این میشه افزایش دادن رج. اینجا دوباره افزایش میدم. 1 2. ببینین این پایه به جایی که 1 دونه باشه 2 تا شد. 2 تا علامت دیگه ای که خوبه بدونین علامت شلال و علامت پیکوت هست. شلال رو میتونم با نقطه یا حالت دایره تو پر نشون بدن. علامت پترن نوشتارش به این شکله و پیکوت هم به شکل 3 تا زنجیره و 1 نقطه که همون نقطه شلال هست
به این شکل نشون میدم. اول با هم دیگه شلال رو میبافیم، بعد پیکوت رو با هم دیگه اجرا میکنیم. خب بریم که با هم دیگه شلال رو ببافیم. برای اینکه بافت شلال رو ببافیم، شما این حلقه، اینم جایی که قراره شلال بخوره، نخ رو میکشم و همین رو بدون هیچ چیزی از حلقه رد میکنم. توی بافت میبرم، این نخ رو میکشم و توی حلقه رد میکنم. ببینیم به این شکل. به این بافت میگیم بافت شلال. خب خیلی کاربردهای متفاوتی داره، جاهای مختلف کاربرداش متفاوته. یه جای وصله، یه جا برای تمیزکاری به کار میره و که خیلی کاربردیه توی بافتتون. خب این از این. ببینین الان یه حالت زنجیری روی کار شما میبینین به این شکل. خب حالا ما پیکوت رو ببافیم که توش باز شلال داره. ببینین برای بافت پیکوت شما 1 2 3 تا زنجیره میزنین و همین قسمتی که قراره پیکوت اجرا بشه، نخی که گرفتیم باید از این حلقه که روی قلاب هست هم رد کنیم. یه همچین چیزی میشه. دیدین؟ الان من این قسمت رو دوباره شلال میبافم، دوباره این قسمت دوباره میخوام پیکوت ببافم. ببینین به این شکل در اومد. خب من دوباره میخوام پیکوت ببافم، یه ذره ببرم جلوتر، فاصله بیفته بین این دوتا پیکوت به این شکل. 1 2 3 تا زنجیره بود، همون نقطه نخ میاد بیرون و از داخل ببینین این بافت پیکوته، این نخی که گرفتم و این نخیه که قبلا روی حلقه روی قلابم بود. این نخ باید از داخل این رد بشه به این شکل. دوباره اینجا رو من شلال بزنم، فاصله بیفته که شما پیکوت رو ببینید به این شکل. به میگم بافت پیکوت. بچه ما تا اینجا با تمام علائم دیاگرام کار آشنا شدیم. نحوه بافتشون رو هم دیدیم، اینکه به چه شکلی باید پیاده سازی بشه هم دیدیم. شما میتونید فعلا به صورت رج بافی، یعنی این رج ها رو کمی تمرین کنین و دستتون کمی یه دسته رو مرتب تر بتونه ببافه. بعد میتونین بیاین یواش یواش کارتون رو ارتقا بدین. من یه ویدئویی هم دارم که اولین موتیف که شما همتون میتونین ببافین موتیف مادر بزرگه. ویدئوش رو لینکش رو میذارم توی همین هایلایت مدرسه قلاب بافی هم اضافهش میکنم. در ادامه قراره ویدیوهایی داشته باشیم که بیس کار رو برای شما مبتدیا بتونه واضح و روشن آموزش بده، مثل کارهایی مثل دایره بافتن، مثل بیضی بافتن، مثل مربع بافتن و به همین طور اینکه چطور هر کدوم رو در قالب نقشه بتونیم پیاده سازیم بهتون آموزش میدم. امیدوارم که این مدرسه قلاب بافی بتونه برای شما مبتدیا مفید باشه. تا پارت بعدی مدرسه قلاب بافی، فعلا خدا نگهدار.